در کاخ سلطان محمود سر 2 نبشش، هر نبشش یه گدا نشسته بود، یه گدا متملق چاپلوس. وزیر می اومد برای وزیر یه چیزایی میگفت، خود چیز نمیکرد، سله میگرفت. امیر می اومد، سردار می اومد، هر کی می اومد. یه گدا هم ساکت. خب قاعدتا اون درآمدش بیشتره. گهگداری هم به این زخم زبون خاک تو سرت بیارزه، این زبون خودت رو حرکت بگیر، یه حرکتی بده، یه چیزی بگیر. از تو همش کلا یه دونه سکه گیرت اومده. میگو کار خوب خدا درست کنه، سلطان محمود خرکیه. همینجور روزها میگذشت و این شعارش همین بود، کار خوب خدا درست کنه، سلطان محمود خرکیه. ما چقدر خوب تمرین کنیم کار خوب علی ابن مسترضی درست کنه، فلانی چی کار هست، کار خوبه خدا درست کنه. گذشت و گذشت و گذشت، خبر به سلطان محمود رسید. گفتن این 2 گدا رو دیدی؟ گفت آره، یکیش خیلی ساکت، یکیش خیلی تا من میام اعلی حضرت ها شاهنشاه ها نمیدونم فلان ها. گفت همونی که ساکته فقط یه کلامو خیلی تکرار میکنه. سلطان گفت چی؟ گفت میگه کار خوب خدا درست کنه، سلطان محمود خرکیه. گفت حالا بهش میگم که من خرکیم. گفت برید یه دونه مرغ بیارید، سر ببرید، تو شکمشو خالی کنید، ادویجات و مخلفات و اینا آماده کنید، یه الماس یا یه مرواریدی که تو خزانش تک بود، از تصرفات هندوستان بود، یعنی با اون میتونستی شما یه ایالت رو بخرید. گفت همونو بذارید تو شکم مرغ، ببرید واسه اون گدایی که خیلی چاپلوسی و ما و وزیر وزرامونو میکنه، اون وضعش خوب بشه تا این بفهمه که ما خرکیم. یکی آقا آماده کردن. وقتی بردن، قافل از اینکه قبلش وزیر یه بوغلمون برای همون فرستاده، او هم خورده سیر. تا مرغ آوردن بیمیل بود، به روبرویه گفت امروز چقدر کار کردی؟ گفت 3 سکه. گفت 3 سکه تو بده، این مرغ مال تو. گفت شرمندتم، شکمت سیر. اون موقع هم که یخچال نبود که نگهدارم بگم برای فردا استفاده میکنه. گفت شکمت سیری رو موقع بندازید دور، موقع حالا به من بفروشی جنس بنجل تو نمیخرم. گفت به 1 سکه. گفت نه. گفت جهنم، بیا مجانی مال تو. ورداشت لقمه اولو که زد آورد بالا، تا این برق زد یواشک برداشت گذاشت چوبش خورد. همینجور که میخورد گفت رفیق شاید از فردا ما هم دیگر رو ندیدیم، ولی یادت باشه کار خوب خدا درست کنه، سلطان محمود خرکی. غذا رو خورد و فلنگ و بست. این معنای دعای ماه رجبا، فانه غیر منقوص ما عتید. فلنگ و بست. آقا فردا شد، سلطان اومد دید این گدایی که براش الماس فرستاده هنو نشسته، اون یکی نیست. فلان شده. گفت تو هنو داری گدایی میکنی؟ گفت چیکار کنم سلطان، خرج زن بچه‌مو در میارم. گفت رفیقت کجاه؟ گفت رفیقم نمیدونم، امروز نیومده سر کار. گفت من دیشب برای تو تحفه فرستادم. گفت محبت کردین و قبل از شما وزیر برام بوغلمون فرستاده بود، من سیر بودم، تحفه‌ای که شما فرستادین دادم به این روبرویه. گفت ببندینش بیارینش داخل کاخ. آوردن. گفت ببندین به فلک، یا باید هی تکرار کنی من میگم تو هم بگو کار خوبه خدا درست کنه، سلطان محمود خرکیه. این نمیگفت، میترسید. گفت تا نگی میگم همینجور بزننت. هی بگو. این بدبخت شروع کرد دیگه، سلطان میگفت، گدا میگفت با هم دیگه کار خوبه خدا درست کنه.